در جام جهانی کشوری که خوشم میاد اسپانیا می باشه. و تیم دلخواه ما که از برزیل است و ما خاص به خاطر یک بازیکن از بخیر رئال بود که مارسلو، ما صرف به خاطر از امو برزیل خوش دارم. ما خو مسابقات جام اروپا را می‌بینیم. بهترین تیمی که من خودم دوست دارم و طرفدارش هستم تیم پرتغال می باشه و امیدم دارم که در این لیگ برنده خودم تیم پرتغال است. به خاطر از اینکه بهترین ستاره فوتبال در تیم پرتغال بازی میکنه. مثلا اول خود کریستیانو رونالدو است که بهترین الگوی فوتبال برای خودمون و تمام فوتبالیستا است. جوانان با بسیار انگیزه بالا با ورزش و با فوتبال خود ادامه میتن، چون میفهمند که انشالله در آینده میتونن که بهترین ستاره افغانستان در تیم‌های اروپا و در سطح جهان باشن. حالا انشالله که روز ببینیم و امیدوار هستیم انشالله که تیم‌های ملی ما بتونه به اون سطح بخیر برسه و امیدوار هستیم که بخیر تیم ملی ما و شما به جام جهانی برسه که از این طریق بتونیم که از پشت پای تلویزیون بشینیم و تماشا کنیم که تیم ملی افغانستان ما به جام جهانی راه یافته. بسیار مشکلات دارن تمام تیم هایی که در افغانستان است و فوتبال که در افغانستان است بسیار مشکلات های فراوان داره. اول مشکلات اقتصادی است که نمیتونن سپورت کنن بازیکن‌ها و هیچ کسی هم نیست که بازیکن‌ها را سپورت کنه. بله یا لیگ های بسیار زیاد است، خو مدرن ترین و خوبترین لیگ که هست لیگ بالا لیگ برتر خود افغانستان میباشه. او تحت حمایت دولت میباشی و میتونی بازیکن‌ها خوب سپورت میشن تا بتونن از طریق همین لیگ انتخاب شوند در تیم ملی تا بتونن به مسابقات جام جهانی شرکت کنند.